اسمشو گذاشتیم سید رسول. اسم پدر خدا بیامرزم و زنده کرد. مادر حواست باشه، آب بازی میکنی سرما نخوری. تو اگه درس بخونی خودم به بابات میگم برات دوچرخه بخره. رسول دانشگاه قبول شده. مادر و پدر جز خوشبختی فرزند چیز دیگری نمیخوام. هر موقع بگی میرم برات خواستگاری. مبارک باشه، ایشالله به پای هم پیر بشی. من و بابات راضیم برای رفتنت به جبهه. انشالله پیروزی اسلام. خدا به همراه. خانه‌ای کنار ابرها، نویسنده و کارگردان سید جلال دهقانی اشکزری. به زودی در سینماهای سراسر کشور.